سلام به همه اوتاکای عزیز، خیلی خوش اومدید. برعکس امروز تو این ویدیو میخوام بریم سراغ یه سری شایعه و حاشیه‌ای که انیما رو حسابی تو دردسر انداختن و خیلی از طرفدارا هم حتی باورشون کردن و قرار با هم بررسی کنیم و ببینیم این شایعه‌ها چقدر واقعی بودن، کدوماشون دروغ بود و اصلا چی شد که یه سری حاشیه‌ها تبدیل به جنجالی ترین بحث‌های طرفدارا شدن. تا آخر ویدیو من همراه باشید. بزن بریم. چند وقتی است که انیمه بلو لاک فصل دومش منتشر شده و خیلی ها از گرافیک و انیمیشنش ناراضی ان و بعضی هم میگن که حتی با پاورپوینت درست شده، تا اینکه خبرش میاد که کل انیمه رو فقط یه نفر درست کرده. به خاطر همین رفتم تو اینترنت یه مقدار گشتم و به یه ویدیویی برخوردم که توش یکی از انیماتورهای بلو لاک به اسم مارتین ریس رو دعوت کرده بودن و ازش درباره کارش روی انیمه بلو لاک یه سری سوال پرسیده بودن. اونم از این فرصت استفاده کرده و همه اتفاقایی که پشت صحنه افتاده بود رو میریزه بیرون. اول از همه راجع به فشار کاری زیاد میگه، مثلا هر انیماتور معمولا بین یه قسمت یا دو قسمت روی انیما کار میکنن، ولی به خاطر نداشتن بودجه و کارکنای کمش فقط خود مارتین مجبور روی 5 قسمت انیمه کار کنه و اینکه اون گفت روی 20 سکانس از اپیزود فصل دوم هم کار کرده. دقیقا همون قسمتی که باعث شد بلو لاک بگن ارائه پاورپوینتی. مارتین گفت با اینکه اون و بقیه همکاراش با کلی دقت انیمیشن رو میساختن، ولی کارگردان تو نسخه نهایی تقریبا همشون رو حذف کرد و دلیلش هم به خاطر جدول پخش زمانی انیما بود. یکی نیست بگه آقا قسمت‌های انیمه رو بیشتر کنید، کسی اهمیت نمیده انیمه عاشقانه پسری که 100 دوست دختر داره دیرتر پخش بشه. در کل چون بلو لاک انیمه معروفه، توقع میره بالا و این استرس باعث سخت‌تر شدن کارشون میشه. پس نباید خیلی با حرفمون اذیتشون کنیم. بالاخره گرافیکش انقدر هم با آخره فصل 1 فرقی نمیکرد. یکی دیگه از شایعه ها و سرکار گذاشتن های ما عموی سوباساست. دیگه همتون باید شنیده باشید که عموی سوباسا خب عموش نبود و دوست پسر مامانش بود. خب این منطقی تره که بگید چطور میشه پدر و مادر طرف هر دو ژاپنی باشن بعد عموش برزیلیه؟ حتما یه چیزی هست دیگه. خب این تا یه جایی درسته، ولی حقیقت کلا یه چیز دیگه بود. در اصل روبرتو نه عموی سوباسا بوده نه دوست پسر مامانش. اون یه بازیکن معروف فوتبال به اسم روبرتو هنگو بود که توی یه بازی به سرش ضربه میخوره و بیناییش دچار مشکل میشه. سر همین افسردگی میگیره و میخواد خودشو تو دریا غرق کنه که بابای سوباسا میپره تو آب و نجاتش میده. بعد از این جریان اون با پدر سوباسا دوست میشه و تصمیم میگیره به ژاپن بره تا چشماشو درمان کنه، ولی به جای هتل خونه اوزاکا میمونه و بقیه داستان هم دیگه خودتون میدونید. یعنی از اولش هم هیچ چیز بدی درباره این بدبخت نبود که این همه حاشیه براش درست کردن. اصلا اگه از اول به خاطر نبود بابای سوباسا نمیگفتن روبرتو عموشه، این چیزا پیش نمیومد. من یکی که فکر میکردم باباش کلا مرده که خبری ازش نیست. انیمه گینتاما که یکی از دروغگوترین انیمه های دنیاست. از اونجایی که هر چند وقت یه بار که حوصله‌شون سر میرفت میومد خبر تعطیلی انیمش رو میداد، بعد هفته بعد دوباره میدیدیم پخش میشه. ولی این خبرها انقدام بی‌دلیل نبودن، چون انیمش تقریبا چند باری قرار بود سر ماجرایی تعطیل بشه. کلا همه از این انیمه خوششون میاد غیر از خود ژاپن. از دلیل معروفش که کپی رایت بگذریم، گینتاما کلا به هیچ چی رحم نمیکرد. از بازیگرای بزرگی مثل جکی جان تا مسئولای خود ژاپن رو مسخره میکرده. مثل این یارو طرف به خاطر اختلاس اومده تو کنفرانس مطبوعاتی عذرخواهی کنه، بعد زده زیر گریه طلبکارم است. این یارو سر مسخره شدنش توی انیمه گینتاما ازش شکایت میکنه و نزدیک بود این انیمه رو تعطیل کنه، ولی بازم با همه اینها گینتاما همچنان به کارش ادامه داد و داستانش رو با بهترین نحو تموم کرد. جوجوتسو کایسن یکی از پرطرفدارترین انیمه‌های این چند سال اخیر بود که به خاطر داستان پیچیده‌ای که داره پایان بندی‌های زیادی براش درست کردن. مثلا اون اوایل که جوجوتسو خیلی معروف شده بود میگفتن که پایان این داستان معلومه و یوجی همه انگشتای سکونا رو قراره بخوره و در آخر هم گوجو اونو با دستای خودش اعدام کنه.
اینقدر این پایان بندی رو تکرار کرده بودن که کسایی که تازه این انیمه رو شروع کرده بودن و خبری نداشتن فکر میکردن مانگاش واقعا تموم شده. اما نکته جالبش اینه که درست بودن این ماجرا اینقدر هم بیراه نبود، چون یه شایعه‌ای بود که گگه واقعا از قبل یه همچین پایان بندی رو در نظر داشته، ولی به خاطر یه سری دلایل اونو عملی نمیکنه و مثلا یه چیز غیر قابل پیش بینی درست کرد که راستش بخوای گند زد توی داستان. حدود بیشتر از 1 ساله که انیمه اتک آن تایتان تموم شده و طرفدارای انیمه هنوز دنبال درآوردن تئوریا و ادعای عجیب غریبی ان که شاید باورتون نشه. مهم نیست ایساما چند بار بگه به خدا فقط الگو گرفتم، اتک واقعی نیست، بازم اینا حرف خودشونو میزنن. شور این ماجرا برمیگرده به اولین باری که ایسایاما گفت نقشه‌های دنیای اتک تایتان همون دنیای ماست، شمالش جنوبه، جنوبش شماله. چرا واقعا این کار کرده منم نمیدونم. که بعدش دوباره طرفدارا کلی شایعه درست کردن و ادعا کردن که تمام ملیت‌ها، کاراکترهای مهم و اتفاقا بر اساس تاریخه. مثلا مارلی ها توی اتک برگرفته از همون آلمان نازی هن، چون توی داستان نسل‌کشی و تفکیک نژادی میکنن و حتی لباسای ارتشی هاشون هم خیلی شبیه نازی‌ها بود. یا اینکه هیستوریا ریس برگرفتن شخصیتی به اسم آن فرانکه، دختری که با خاطراتش از جنگ جهانی دوم معروف شد. اما من هرچی گشتم شباهت خاصی به هیستوریا پیدا نکردم. یه عده میگفتن که پارادایس برگرفته از جزیره‌ای مثل ماداگاسکار یا حتی استرالیاست که زمانهای قدیم مستعمره کشورهای قدرتمندی مثل انگلیس بوده. با این همه حرفا و شایعه به نظرتون واقعیت دارن؟ باید بگم خود ایسایاما هم حتی به این شایعه میخنده، چون توی چند تا مصاحبه گفته آره از تاریخ الهام گرفتم، ولی نه اونجوری که شما فکر میکنید. مالیا و الیایا فقط بر اساس یه ایده کلی از ملت‌های واقعی هستند و دقیقا روی تاریخ نیستن. دلیل این کارم این بوده که یه ذره حس آشنایی ایجاد کنم تا فضا یکم قابل درک‌تر باشه و من فقط میخواستم یه داستان درست کنم ولی نه از روی واقعیت. خب بچه‌ها ممنون که تا آخر ویدیو رو دیدید. اگر از اینجور ویدیوها خوشتون میاد حتما توی کامنت ها بهم بگید و بهم بگین که کدوم یکی از این شایعه‌ها رو باور کرده بودید. لایک و ساب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی بدرود.